دیگه همینطور که طرف خانه وارم گو خاص چیز نیست که مطمئن میخوایم شما رو نشون بدم. صرف من از این ویدیو ما همین میخواستم نشون بدم که فال که موشہ موسم خزان که موشہ درختا که است کلر خود چینج نه دیگه این چی که است تقریبا شروع شده دیگه تقریبا درختا تو که کلوش که است کلر چینج نه. بس ما گفتم خاطر یک ریزه ویدیو کنم برای رود که است دیگه طرف خانه مورم شما بینگر نه تا یک درختا ہے کہ کلر چینج نہ چر کہ جو فال سیزن استان زیاد خوشنمائی موسم کے است فال سیزن ہی است بیسیکلی از شما میتونه همدا که ما از اون طرف اومدم انجوای کردم درختا رو دیگه ویو شوت کردم گفتم یک ریزه ویدیو کنم شاید برای دوستام که است انجوایبل باشه برای دوستایی که زیاد د نورد شتن د زیری شتن برای نه شاید قضیه اینترستینگ نباشه دیگه اونا تمام روز بشمونه اگر چه ما منش تو 12-13 سال شده شدو لیکن برای ما انجوایبل ما مطلب کافی انجوای نم درختار کی مینگنم معلوم نہیں من کیمرہ مطلب تر میں تنا کیپچر کرنا شرا ای تر فیلنگز را کیپچر میں تنا نہ میں تنا لیکن بعضم آبریشم ریکارڈ منم امید نم که انجوایبل باشه دیگه برای اینکه شما بور نشین وایل چیزان ما میتونم که کم دوباره حالاتی حاضرت تبصره کنم یا میتونم که دوباره امریکا که است گو اکسپکت که است برای شما که است گپ دیم تو متوانی درختا فول یلو کلر خود کرد اجتماعش ده این ایریا که است دیگه یہ چیز کے برای حالات حاضرہ ما میتونم تبصرہ کنم وائل شما انجوائن ان فویلیج چینج رکھستا ہے فویلیج کلر چینج رہتا گفتے انگریزا وہ ایسا کہ منی دنیا توقع کنن کی انٹالرنس کستا زیاد چنا انٹالرنس کستا مطلب دزی سینس کی قوم پرستی و نسل پرستی کستا شدت اختیار کنه و بنیاد شکسته از کجایش داشته بنیاد شکسته از منی جنگ اوکراین و روس کسته داشته ای تیم کسته یورپ خو فل شدت است منی شدید است منی سیری ولی کسته دیگه پالیتیشنز کسته درو اگر شما بیانای از نار کسته توخن زیادتر کسته از والا بیانات کسته درو بیده دیگه یک زمان که مطلب دنیا یک دفعه رفته طرف یہ کہ مطلب اتحادی ازی جوڑ کو اتحادی ازی جوڑ کو اتحادی ازی جوڑ کو اونا کسته اکثر از نا کسته حالتی شکست و ریخت است و نو اتحادیه هم که جور میشه اونا کسته یا که نظریه شی د بنیادی سیویلایزیشنز است که الان مثلا روسا که مگمو مطلب یورو ایشیا یا مطلب لینڈ بیسڈ امپائرز کسته منیخ متحد میشه مثلا چاینا لینڈ بیسڈ انڈیا لینڈ بیسڈ بوده اکثر شکسته ایران و روس کسته و اونایی که اقیانوس بنیاد اقیانوس والا کسته بوده مطلب یورپ و امریکا کسته مطلب کلان پیمانه کسته و دیگر نظریاتی والا د بنیاد ازی مطلب مشاونایی که مطلب اندیویژوالیزم را میخواه و جنسی والا کسته منیش تفریقاش میشه و دیگه گروه کسته کم مذهبی رجحانات داره مطلب روس والا کیم کسته لیکن اینا مطلب صرف یک مورل جسٹیفیکیشن ہے لیکن بنیادائش کسته قوم ہی بیسیکلی است دیگه روس کسته کوشش نکی سلاویک نیشنز کسته یک جایگی کنه و سلاویک کسته کلو اثر در طرف شرق کسته خود کلو چیزانه مطلب نان شما چرکونا قد مغولا قد تتار قد چاینیز کلو انترکشن داشته قد ایرانیا و از خاطر اثرهای اسلام کسته منیش زیاد است و خود خورم میراثی یونانی چیزا کسته رومی قدیم کسته که از بین رفتد دیگه نه خود خور رومی چیزا کسته نه دیوم نه روم کسته خود خور خیال بنیاد چمیل و شما خبرن که
بیزنطین امپایر که اسمها شما خبرن که کریستیانیتی دنیایش یک زمان دو تقسیم شد نه، من روم و من بیزنطین که مطلب بنیادش در ترکیه بود. وقتی که ترکیه و مسلمانان قبضه کرد باز وقت کست و مرکز شی از اون چی کست برو مات در چیزا کست روس مگمو کست اونار مو میراثی از ناسته و دیگر روم که مطلب منش پاپ والا بود خطبال اون وجود داره دیگه. اینا کست زیادتر کاتولیک و پروتستانت و اینا کست مغربی دنیا کست اونا چیزی خنا یک مطلب مذهبی لحاظم ملیزی کست است، لیکن اصل چی انگلو سکسن و سلاویک نیشنز منیخ کست چسبه ایرانیام کش ندرو خود برو بدر کنه و اموتر کست چیزم کست چاینیزم دیگه هم سو خاطر هم سیولایزیشنل هم تو گفته میتنی تقسیم بندی است، هم نسلی هم کست بنیاد چسته و بز ریزن ای بزی چیزا کست بز ریزن قومارم کست و نعرف قوم پرستیش را مذهب پرستیش را ناشر کست شدت منه همزه خاطر ما کست هم گم توقع که این کی منی چیزا کست زیاد شنه توقع که این که منی دنیا کست یعنی اینتالرنس کست زیاد شنه خور یک ریزه کامنتری بود چکر از اون کست ختم شد فایلی که من خواستم شو بدم شد دیگه. امید دارم که انجوایبل بوده برایشون. تشکر دوستان.